اون کارا رو انجام دادم، دقیقا همون کارهایی که برای اونا انجام دادم، یعنی همون نخ رو همون نخ رو، ولی ما 2 تا نخ مشکی نیاز داریم، یه دونه نخ سفید و سایز قلابمو اینجا تغییر دادم به سایز قلاب شماره 4. حالا بریم اینو شروع کنیم به بافتن. برای این یکی اسکلت تغییر قلاب میدیم. الان قلابمون سایز 4 هست ولی نخ هم همون هست. ما کارمون رو با رج اول این پایین شروع میکنیم با رنگ مشکی. یه دونه گره میزنم و 30 تا زنجیره من میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 16 17 29 و اینم 30. حالا تو زنجیره نهم ما پای بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 میشه اینجا. تو زنجیره دوم نهم پایه بلند میبافم به این صورت. الان 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا زنجیره راه میکنم. 1 2 خیلی رنگی سخت پیدا کردنش. تو زنجیره بعدی پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا زنجیره از اینجا رها میکنم. تو زنجیره بعدی پایه بلند تا آخر رج تکرار میکنم. 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها، تو پایه بعدی پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها و تو بعدی پایه بلند. تکرار. دو تا زنجیره این 2 تا رو راه میکنیم و توی زنجیره آخری ما پایه بلند میبافیم به این صورت. حالا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5. کارم رو برمیگردونم و روی این پایه اولی یه دونه پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. الان میخوام رنگ نخ سفید رو بهش وصل کنم. خب رنگ نخ سفیدم یه دونه گره میزنم به این صورت. این نخها رو هم دیگه باید حواسمون باشه تو هم نرن. خب حالا 2 تا زنجیره زدم، نخ رو قلاب این نخ رو میذارم روی اینا هم میذارم اینجا. یه ور کار رو میذاریم برای روی وارو، یه ور رو میذاریم روی اصلی. من اون ور رو میذارم روی وارو، پر نخ میمونه اون ور. این از توی این در میارم. حالا ببخشید الان ما میخوایم رنگ سفید ببافیم. این مشکیه میره اون ور، مشکیه میاد این ور و سفیده بافته میشه. اینجا نخ رو که وصل کردم از توی این در آوردم، میام رو سر پایه بلند میبافم. خب اینجا ببینید این نخ پشت این هست. میخوام این نخ پشت این نباشه. این قلابو میارم، این حلقه رو میارم بیرون، قلابو میبرم پشت اون نخ، این حلقه رو میذارم داخلش، از پشت این خارج میکنم. اینجوری اون نخمون درست شد و نخ قلاب از 2 تا خارج میکنیم. الان تو فضای زنجیره ها من 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. ما 13 تا پایه سفید میبافیم که پایه 13 هم رو مرحله آخر پایه بلند رو نگه میداریم. خب توی این فضای زنجیره 2 تا، رو پایه بلند یه دونه. فضای زنجیره 2 تا، پایه بلند یه دونه. نخم دارم تو کار، اون نخ سفیده دارم پشت کار مخفی میکنم. دوباره فضای پایه بلند یکی، رو سر پایه بلند یکی. تو فضای زنجیره ها 2 تا کار رو میبافم. الان رو سر این پایه بلند و الان باید 13 تا باشه. باز کارو میشماریم.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. خب پایه 13 مرحله آخرش رو نبافته میذاریم. الان با هم ببافیم. قلاب تو این فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، نخ قلاب از 2 تا خارج میکنم، مرحله آخرش رو نبافته میذارم. الان ما 2 تا رنگ مشکی نیاز داریم. یه رنگ برای اینور کار هست، این میشه. یه رنگ هم میشه اینور کارمون. الان این رنگ مشکی رو یه گره میزنم، به این صورت قلابمو میبرم داخل این 2 تا حلقه پای بلندی که نبافته گذاشتمش، اینو میذارم رو قلاب، از تو این مرحله میارم بیرون. و الان این کار سفید میره اونور، کار سفید میاد اونور، این مشکیه میاد به سمتی که داریم میبافیم. 1 و 2 تا زنجیره میزنم، میرم رو سر پای بلند میبافم. خب یه مرحله از پای بلندم رو که بافتم، همون کاری که برای سفید انجام دادم، از توی یکی از حلقه ها قلاب میارم بیرون. این برای اینکه کارمون خیلی تمیز بشه. قلاب فرو میکنم بین اون نخی که الان پشت کار هست و این حلقه رو میذارم داخلش، از پشت اون در میارم که این نخه مخفی شد. ببینید الان دیگه این نخی اینجا نیستش. و مرحله دوم پای بلندم رو میبافم. این خیلی راحت هست، فقط شاید اول به نظر یه ذره گیج کننده بیاد، 1-2 بار که انجام بدین خیلی راحت هست. 2 تا زنجیره میزنم. الان از اینجا ما میشماریم توی زنجیره سوم پای بلند میبافم. خب ما 1 2 3 4 5 اینجا چند تا زنجیره ما داریم؟ 8 تا زنجیره اینجا داریم. ما 1 2 و 3 تو زنجیره سوم پایه بلند میبافیم. 1 2 مرحله بافته شد. حالا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. کارمو برمیگردونم. کارمو که برمیگردونم برای اینکه نخوام تو هم گیر نکنن، اینا رو هی جا به جا میکنم. الان این میاد اینجا. خب الان این رج وارو، ما یه رج رو میذاریم وارو، اون میشه رج روی اصلی ما. این رجی که وارو یه ذره کثیف کاریامون رو اینجا انجام میدیم. خب حالا 5 تا زنجیره میزنیم. رج 1 2 میریم برای رج 1 2 3. رج سوم رو سر این پای بلند میبافم. هنوز رنگم مشکی هستش. به این صورت 2 تا زنجیره میزنم. الان اینو میارم اینور. الان روی واروی ما اینوره، میارم اینور. این نخه رو میگیرم تو دستم، از توی این حلقه در میارم. این کار رو محکم میکنم مشکی رو. الان ببینید اینو یه ذره شلش کردم، دلاش میکنم. این برای تمیزی کارمون است. اینجا نگهش میدارم و روی سر این پایه بلند اول سفید یه دونه پایه بلند میبافم. به این صورت این نخم زیر دستم، قلاب فرو کنم، نخ میگیرم میارم بیرون. یه مرحله از پایه بلندمو که بافتم، به این صورت برای اینکه کارم تمیز باشه، اون نخه اونجا گیر نباشه، قلاب از توی یه حلقه خارج میکنم، میبرم زیر اون حلقه نخ اضافی و این حلقه رو از پشت اون میارم بیرون. کار به این صورت خیلی تمیز میشه. و پای بلندم مرحلهشو بافتم. حالا و این برم که الان روی کار ما هست، نخا این ور میمونن. یه روی کار اصلا نمیخوایم نخ بره کثیف بشه. خب حالا تو پای بلند بعدی پای بلند میبافم. پای بلند سوم که میخوایم ببافیم، پایه سوم رو اینو میذاریم کار. پایه سوم یه مرحلهشو میبافم. بعد که یه مرحلهشو بافتم، این نخه رو یه پیچیش میدم، حالت پیچ. به این صورت میذارمش رو قلاب و مرحله دوم پای بلند رو اینجوری میبافم. اینجوری کارمون مخفی شد نخمون تو کار. الان 3 تا 1 2 3 تا پای بلند دارم. یه زنجیره میزنم، یه دونه پای رها تو پایه بعدی پای بلند، یه زنجیره، یه پای رها، پای بعدی پای بلند. داریم دندونای اسکلت رو درست میکنیم. یه زنجیره، یه پای رها، پای بعدی پای بلند، یه زنجیره، یه پای رها، 3 تا پای باقی مانده پای بلند که پای سوم رو یه مرحلهشو نمیبافیم، مشکی وصل میکنیم. خب الان من نخم هی برای اینکه گره نخورم با خودم اینور اونور میبرم. خب الان
اینم میاد اینور. الان میخوایم مشکی رو وارد کنیم. خب نبافته گذاشتم پای بلند رو، نخ مشکی رو میذارم داخل این، 2 تا زنجیره میزنم، 1 زنجیره و اینم میشه 2 زنجیره. حالا روی این پای بلند میبافم، ولی برای اینکه این نخه تو کار مخفی بشه و نمای کار رو خراب نکنه، نخ که میبرم رو قلاب اینو میبرم پشت این نخه، بعد میبرمش تو این پای بلنده و از تو پای بلند رو این خارج میکنم. به این صورت یکم پیچیده است، ولی خب میگم 1-2 بار انجام بدین راه میافتین. نخ رو قلاب از 2 مرحله خارج میکنیم. هنوز ببینید اینجا کثیف کاریه. یکی از حلقای قلاب رو در میارم، این قلابه رو میبرم زیر اون نخه، حلقه رو میذارم رو قلاب، از پشت این در میارم. به این صورت کارمون خیلی تمیز شد. الان 2 تا زنجیره میزنم و توی خونه سوم، تو زنجیره سوم پایه بلند میبافم به این صورت. حالا 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5. کارمو برمیگردونم. همزمان که برمیگردونم نخا رو هم هی میبرم سر جایی که باید باشن که تو هم دیگه گره نخورن. این خیلی خوشگله بچه ها، ولی میگم که این برای اول کار بخواین یاد بگیرین یه ذره پیچیده به نظر میاد، ولی بهتون قول میدم یه دونه رو که به این صورت ببافین بعد خیلی راحت میشه براتون و اصلا پیچیدگی که فکر میکنیم نداره. کافیه این یه دونه رو بذاریم جلومون و نگاش کنیم و بریم. الان ببینین 2 3 1 2 3 من رج 4م. رج 4م دقیقاً تکرار رج 3 هست. خب 5 تا من زنجیره زدم، رو سر این پای بلنده پای بلند میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، تغییر رنگ نخ به سفید. الان میخوام رنگ نخم رو تغییر بدم، یک کم از این نخ رو پشت میذارم که حالت یه ذره از این نخ پشت بمونه و بعد این نخ رو از توی حلقه خارج میکنم. این نخ رو محکم میکنم به این صورت و روی این پای بلنده پایه بلند میبافم. خب الان ببینید این نخ هنوز پیداه. من چون این نخ پیداه باید مرتبش کنم که پیدا نباشه. قلاب از این حلقه خارج میکنم، نخم قلابمو میبرم پشت اون نخ اضافی، از این ور میارم بیرون، اون حلقه ای که تو دستم بود میندازم رو قلاب، از پشت این خارج میکنم. الان ببینید مرتب شد و مرحله دوم پای بلندم رو بافتم. این نخ هم هی میذارم توی کار. الان از 3 تا پای بلند با رنگ سفید دارم میبافم. دقیقاً رج قبلی هست. یه دونه زنجیره میزنم و میرم. الان ببینید دیگه این نیازی نیست، اینو همینجا راهش میکنیم. خب میرم یه زنجیره میزنم، میرم اون وارونه کار ما هست. پایه بعدی پای بلند، یه زنجیره، پایه بعدی پای بلند، یه زنجیره، پایه بعدی پایه بلند، یه زنجیره، 3 تا پایه بعدی پایه سفید، پایه بلند میبافیم. مرحله آخر پایه آخری رو نمیبافیم، مرحله آخری مرحلهشو میبافم، مرحله بعدیشو نگه میدارم. الان روی واروی کار من اون ور هست، این نخمو میارم وسط که بره این ور. نخ مشکیمو از تو این خارج میکنم، 1 2 تا زنجیره میزنم، میرم رو سر پای بلند میبافم، از این 2 مرحلهش خارج میکنم. چونی که این نخ الان ظاهر قشنگی به کار ما نمیده، قلاب از توی حلقه در میارم، نخو میبرم زیر این حلقه، از اینجا خارج میکنم. الان اون حلقه رو میذارم رو قلاب، از پشت این خارج میکنم و مرحله دوم پای بلندم رو بافتم و کارم به همین قدر تمیز هستش. اگه این کار انجام ندیم کارمون خیلی تمیز در نمیاد. 2 تا زنجیره میزنم و روی 1 2 روی زنجیره سوم پایه بلند میبافم. الان 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. کارو که برمیگردونم هر نخی رو میذارم سر جایی که باید باشه. الان روی واروی کار ما این ور هست و نخا و این ور انجام میدیم. خب 1 2 3 4 1 2 3 4 الان رج 5 هستیم. خب 5 تا زنجیره میزنم، بعد
الان میخوایم رنگ نخ رو تغییر بدیم. نخ رو میاریم روی حالت واروی کارمون. نخ سفید رو از اینجا میبریم داخل این، میگیریمش به این صورت، از تو این در میاریم. این نخ رو محکم میکنم. الان میخوام رو سر این پایه من یه دونه پایه بلند ببافم. اینم اینجا نگه میدارم چون میخوام تو کار مخفیش کنم که اونجا نباشه. و اینجا یه دونه پایه بلند دارم میبافم. خب اینجا ببینید میخوام خیلی کارم تمیز بشه. یه ذره این نخه اینجا مونده، همون نخی که بردم. قلاب فرو میکنم، از این ورش در میارم و اون حلقه نخم رو از بین این خارج میکنم. دارم کارو تکرار میکنم. و مرحله دوم پایه بلندم رو میبافم و کارم تمیز میشه. حالا روی پایه بعدی، پایه بعدی، این حفره بعدی ما رو سر پایه بلند بافتیم. الان رو حفره بعدی 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و اینم 2. اینم تمیزش میکنم که اینجوری سیاه خیلی مشخص نباشه به این صورت. حالا اینجا هم که وارونه کارمون هست. الان ما اینجا این رد رو میخوایم پایه بلند ببافیم. روی این خونه ها پایه بلند میبافم و اون نخ هم دارم میبرم تو کار که کارم تمیز بشه. 1 2 3 4 5 6 توی حفره فضای بین زنجیره یکی میزنم. 7 رو پایه بلند یکی. 8 تو فضای زنجیره یکی. روی پایه بلند یکی. الان 10 تا بافتم. تو فضای زنجیره یکی. 11 تا. 12 رو پایه بلند. یه دونه فضای زنجیره ها. 13 14 15 16 و توی این فضای بین این دوتا میبافم. 17 و اینم 18 و 19 تا این رج دارم این پایه رو دارم میبافم. این نخواهم که دیگه جا به جا میکنم که خراب نکنم. خب الان دونه 19 رو میخوام ببافم. رو سر این پایه بلنده دارم میبافمش. یه مرحلهشو نگه میدارم و رنگ نخ مشکی رو وارد میکنم به این صورت. الان 2 تا زنجیره میزنم و توی 1 2 3 توی زنجیره سوم پایه بلنده میبافم. ولی خب میخوام این نخه اینجا مونده از بین این و از توی این خارج میکنم که کارمو تمیزتر نشون بده. خب حالا 1 2 3 4 5 بریم رج ششم. 1 2 3 4 و 5 کارو برمیگردونیم و اینا رو هم هر کدومو میبرم جایی که باید باشن. 5 تا زنجیره که زدم الان رنگ سفیدم رو وارد میکنم به همون صورتی که هر رج وارد میکنیم. یه ذره اینو این پایین نگه میدارم، یه ذره که بیاد پایین اینو از توی این خارج میکنم. خب به این صورت. الان رو سر این پایه بلندی که سفید هست یه دونه من پایه بلند میبافم که یه مرحلهشو میبافم. مرحله دومشو همون کاری میکنم که این پیدا نباشه. قلاب اینجا فرو میکنم، نخواب پشتی میگیرم میارم بیرون. به این صورت بافتمش. حالا ما 7 تا پایه بلند با بزنیم. 1 2 3 اونم که وارونه کارمه. نخم هم یه ذره دیگه الان که نخم اینجا شلوول نیست به همین اندازه کافیه. اونو رها میکنم. 3 4 5 6 و 7. الان میخوایم برای دماغش شروع کنیم به باز کردن حفره. بعد از اینکه 7 تا پایه بلند اینجا بافتم یه دونه پایه متوسط توی پایه بعدی میبافم. یه دونه پایه کوتاه پایه بعدی، یه دونه پایه وصل پایه بعدی. به این صورت دوباره یه دونه پایه کوتاه پایه بعدی، یه دونه پایه متوسط پایه بعدی و 7 تای بعدی رو
پایه بلند میبافیم که پایه هفتم مرحله دومش رو میذاریم با مشکی انجام میدیم. و 7 تا مرحله دومش رو میذارم با رنگ مشکی انجام میدم. رنگ مشکی رو میارم و از تو این خارج میکنم. 1 2 تا زنجیره میزنم و میرم رو سر ببخشید اینجا اول من نخ سفید میاد اون پشت، نخ سفید میره پشت، برای این کارمون خیلی تمیزتر در میاد. این میاد این پشت. الان مشکی رو وارد میکنم. 1 و 2 تا زنجیره میزنم و 1 2 3 توی زنجیره سوم این پایه بلند میبافم که یه مرحله از پایه بلندم همون کاری میکنم که اینو تو کار مخفی کنم به این صورت. حالا 1 2 3 4 و 5 کارو برمیگردونیم اینا برن سر جای خودشون. دوباره الان بریم رجه 1 2 3 4 5 6. الان رجه هفتمیم. تو رجه هفتم بعد از اینکه 5 تا زنجیره زدیم الان روی وارو این بر است نخمون رو وارد میکنیم. این نخ مشکی که میذارم اینجا نخ سفیدو از اینجا وارد میکنم. خب به همون صورت که وارد میکنیم دوباره اینو وارد میکنم به این صورت. یه ذره اینو میارم پایین به این صورت. الان یه دونه پایه بلند توی این پایه بلنده میبافم که برای اینکه اینجا هم پیدا نباشه باز همین کاری که انجام میدیم به این صورت. الان کارمون تمیز شد. یه دونه پایه بلند که بافتم 2 تا پایه متوسط میبافم. 1 و اینم 2. حالا 2 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره 2 تا پایه متوسط میبافم. 1 و اینم 2. الان پایه بلند یه دونه میبافم. الان ما میخوایم دماغش رو درست کنیم. 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا زنجیره میزنم و 1 2 3 تا پایه رها میکنم و رو سر پایه چهارم پایه بلند میبافم و دوباره اینجا 2 تا پایه متوسط میبافم. 1 و 2. 2 تا پایه بعدی رو پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. 2 تا پایه بعدی متوسط. 1 و 2. پایه آخر سفید پایه بلند که مرحله دومش رو رنگ مشکیمون رو وصل میکنیم. خب پایه سفید رو وصل کردم. 1 2 تا زنجیره میزنم. تو زنجیره سوم پایه بلند میبافم که مرحله دوم پایه بلند میام از بین این نخ این حلقه رو در میارم که کارم تمیز بشه به این صورت. حالا 1 2 3 4 و 5 میریم رجه هشتم. کارمو برمیگردونم نخامو میذارم سر جاشون به این صورت. تو رجه هشتم ما چشما رو درست میکنیم و رو دماغم کار میکنیم. خب این من باید این برای این روی اصلی کارم من اینجا اینو گذاشتم تو روی اصلی کار برای اینکه کارم تمیزیشو از دست نده. باید بعد از اینکه سفیدو بافتم بیارمش رو حالت وارونه کارم. بعد رنگ مشکیمو بهش وصل میکنم. 2 تا زنجیره میزنم. پایه سومم 3 پایه سوم پایه بلند میبافم. خب 1 2 3 4 5 تا زنجیره کارمو برگردوندم. خب دوباره نخ سفید از اینجا میارم به این صورت وارد میکنم. اینو محکمش میکنم و 2 تا پایه بلند توی 2 تا پایه سفیده میبافم با رنگ سفید. 1 و اینم از پشت این خارج میکنم کار تمیز بشه و اینم 2
توی پایه بعدی. الان 8 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و اینم 8. روی دماغش که 6 تا زنجیره زده بودیم توی زنجیره سوم پای کوتاه میبافم، تو زنجیره چهارمم پای کوتاه میبافم، دوباره 8 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. میرم رو یکی پای کوتاه مونده با آخر 2 تا پای کوتاه سفید، 2 تا پای بلند میبافم که پای بلند دومی رو یه مرحلهشو نگه میدارم که با مشکی بافته میشه. خب این پای بلندم رو بافتم. الان مرحله دومش رو رنگ مشکی وصل میکنم. 1 2 تا زنجیره میزنم. الان 1 2 و 3 رو سر پایه سوم پای بلند میبافم که اینو هم پشت این در میارم که کارم تمیز بشه به این صورت. حالا 5 تا زنجیره میزنیم. 3 4 5 میریم رجه بعدی. الان به 5 تا زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم به این صورت. الان روی واروی کار هستم. خب الان میخوام نخ سفیدم رو وصل کنم به اینجا به این صورت. 2 تا پای بلند میزنم. بعد از اینکه نخ سفیدم رو وصل کردم روی این 2 تا پای بلندی که اینجا هست من 2 تا پای بلند میبافم. این 1 و اینم 2. توی دومی که میخوام ببافم این یه ذره شل هست، یه مرحله از پای بلند رو میبافم، بعد قلابم فرو میکنم داخل این پایه که اینجا هست. مرحله دوم پای بلند رو از تو اینا در میارم. این فقط برای مخفی شدن کارمون هست و اینکه کار تمیزتر در بیاد. الان یه دونه پای وصل میزنم توی اینجا 8 تا زنجیره زده بودیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا زنجیره اینجا زده بودیم. روی زنجیره سوم ما پایه وصل میزنیم به این صورت. حالا توی زنجیره بعدی داخلش داریم کار میکنیم. پای کوتاه تو 2 تا زنجیره بعدی هر کدوم یه دونه پای متوسط میبافیم. 1 و اینم 2. حالا 6 تا بعدی رو ما توشو پای بلند میبافیم. 1 2 3 4. الان رسیدم روی این یکی چشم. الان رسیدم روی این چشم. 8 تا زنجیره رو میشماریم. توی اون زنجیره هشتمه دونه پنجم رو الان میزنم. پای بلند پنجم رو 5 و اینم 6. حالا تو پایه بعدی پایه متوسط میبافم. ببخشید پایه آره 2 تا پایه بعدی پایه متوسط بافته میشه. پایه بعدیش پایه کوتاه بافته میشه. 1 2 تا زنجیره رها میکنیم از اینجا. تو زنجیره سوم من پایه وصل میزنم به این صورت. حالا اینجا 2 تا پای بلندم رو میبافم رو سر این 2 تا پایه که پای بلند دومم رو مرحله دومش رو نبافته میذارم که با رنگ مشکی کار رو میبافم به این صورت. خب 2 تا زنجیره میزنم. 1 2. الان میرم رو سر 1 2 3 زنجیره سوم و پایه بلند میبافم و اینا رو هم دیگه بهتون گفتم خودتون تو کار هی مخفیش کنین کارمون تمیز در بیاد به این صورت. حالا بریم رج دهم. 1 2 3 4 5 رج دهم. الان ما 19 تا پایه بعد از اینکه 5 تا زنجیره رو زدم نخ سفیدم رو وصل میکنم به این صورت. اینا محکم میکنم. الان ما 19 تا زنجیره میخوایم ببافیم توی این حفره. خب الان این زنجیره رو که بشمارید میشه 18 تا. الان با هم بشماریم. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15 16 17 18. خب 18 تا هست. ما یه دونه پایه اینجا هست که ما پایه وز 2 تا وصل کردیم. یه دونه میخوایم توی حفره بزنیم. حالا با هم انجام میدیم. یه دونه پایه بلند که بافتم رو سر بعدی هم پایه بلند تا 19 تا میشماریم. 3 4
5 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. خب الان 16می رو که زدم، 17می رو اینجایی که فضای پای دوتا راه کردیم رفتیم پای وصل اونجا میزنم 17می رو، 18می رو رو سر پای بلند بعدی، 19می هم سر پای بلند بعدی که مرحله آخرش رو نبافته میذاریم که با این مشکیه میبافیم. مرحله دوم کار رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و توی 1 2 3 توی زنجیره سوم پایه بلند میبافم. خب کار به این صورت هست. دوباره 1 2 3 4 و 5 کار رو برمیگردونیم. 5 تا زنجیره که زدم یه دونه پایه بلند با رنگ مشکی توی این پایه سفیده میبافم. به این صورت یه دونه زنجیره میزنم و نخ سفیدم رو الان وصل میکنم و به این صورت. خب بعد یه دونه پایه بعدش رو رها میکنیم. تو پایه بعدش که رها کردیم یه دونه اینجا پایه رها میکنیم. تو پایه بعد 5 تا پایه بعد 5 تا پایه بلند میبافیم. یکی این پایه راه کردم، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. این رج کله است، ببخشید گفتم 5 تا، 15 تا ما پایه بلند میبافیم. اینجا تا آخر رج رو من دارم پایه بلند میبافم، فقط اون آخرین سفید روش شبیه اول کار مشکی روش میبافم. ما اینجا میشماریم 15 تا پایه بلند که بافتیم به این صورت. الان نخ مشکی رو وارد میکنیم روی وارونه کار ما این بر هست، اینو میارم این بر. نخ مشکی رو با یه زنجیره وارد میکنم به کار، یه زنجیره اینو محکم میکنم. الان روی این پایه سفیده پایه بلند میبافم. خب دوباره 2 تا زنجیره میزنم و 1 2 3 با پایه بلند وصلش میکنم به زنجیره سوم. به این صورت رج 11 هم تموم شد. حالا بریم سراغ رج 12. 3 4 و 5 کارم رو برمیگردونم. خب الان 5 تا زنجیره که زدم رو سر این پایه سیاهه با سیاه یه دونه پایه بلند میبافم. الان 2 تا زنجیره میزنم و میخوام رنگ سفید رو وارد کنم. بس رنگ سفید رو وارد میکنم به این، یکی راه میکنم و روی دوم 2 تا راه میکنیم در واقع. یکی میشه این زنجیره که اینجا زدیم، اینو این فضای حفره رو راه میکنم، اینم راه میکنم، میرم رو سر پایه دومی سفیده یه دونه پایه بلند میبافم. به این صورت. اینم
خب 12 تا دیگه پای بلند اینجا میبافیم. یکیشو بافتم، 12 تا میشه 13 تا میبافیم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و اینم 12 و اینم 13. مرحله 13 مرحله دوم پای بلند 13 رو نبافته میذارم که با مشکی کارو میبافم. یه زنجیره میزنم، 1 و 2 تا زنجیره میزنم. حالا میرم رو سر پایه این بلنده و پای بلند میبافم. پای بلند من پیچی دارم، از اینا رد میکنم که کار تمیز در بیاد تا جایی که بتونم. 1 2 و اینم رو سر سومی پای بلند میبافیم. دیگه رنگ نخ اون سفید مشکی رو نیاز نداریم و قیچیش میکنیم. فقط همین که تو دستمون هست رو نگه میداریم، چون این رجما کامل میخوایم مشکی ببافیم. 5 تا زنجیر زدم، کار رو برگردوندم رو سر پای بلند. این پای بلنده پایه بلند میبافم. 1 2 تا زنجیره راه میکنم، این فضای زنجیره راه میکنم، میرم رو سر پای بلند سفید اولی پای بلند میبافم. 2 تا زنجیره، 1 2 تا پایه رها رو پایه بعدی پایه بلند. 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها پایه بعدی پایه بلند. 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها پایه بعدی پایه بلند. 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها سر پایه آخری هم پایه بلند میبافیم به این صورت. یک دو تا راه میکنیم رو سر پایه آخری هم پای بلند میبافیم. ببخشید میگم 2 تا راه میکنیم. 2 تا زنجیره سر پایه بعدی پای بلند، 2 تا زنجیره رو سر زنجیره سوم میشه اینجا پایه بلند میبافیم. حالا بریم رج آخر رو با هم ببافیم که ما برای سایزهای مختلف دیگه اینو پهن‌تر میبافیم. الان دور آخر این رج رو هم با هم دیگه ببافیم. یه دونه زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. رو سر این پای کوتاه میبافم و این حفره، این فضای بین زنجیرها رو بالای کله این اسکلت هستم. 2 تا پایه کوتاه، دوباره رو سر پای بلند پای کوتاه، تو فضای زنجیرها 2 تا پایه کوتاه، رو سر پای بلند یه دونه پایه کوتاه، فضای زنجیرها 2 تا. این برای کله بالای کارمون هست. توی فضای زنجیرها 2 تا ما کار میکنیم به همین صورت تا برسیم به اون حلقه آخری کار رو میبافیم. خب الان که رسیدیم حلقه آخری، 2 تا پای کوتاه تو این حلقه میزنیم و سومین زنجیره رو پیدا میکنیم. 1 2 3 توی سومین زنجیره 3 تا پای کوتاه میبافیم. 1 2 و اینم 3. یه دونه پای کوتاه دوباره این ور داخل حلقه میزنیم. الان دوباره رو سر پای کوتاه میزنیم برای کناره، یعنی این بلندی و این بلندی فضای زنجیره ها رو یکی میبافیم. الان تو فضای زنجیره ها یه پای کوتاه، رو سر پای بلند پای کوتاه، فضای زنجیره یکی، رو سر پای بلند پای کوتاه، فضای زنجیره یکی، تا برسیم به پایین اسکلت، تا اون پایین کارمون. این پای کوتاه، فضای بین یک، پای کوتاه، فضای بین یکی، پای کوتاه، فضای بینشون هم یک، پای کوتاه، فضای بین یکی، پای کوتاه، فضای بین کار یک. خب اینجا رسیدم به این گوشه بعدی. دوباره هم کاری که بر انجام دادم. 2 تا پای کوتاه میبافم داخلش و بعد 1 2 3 توی زنجیره سوم 3 تا پای کوتاه میبافم.
خب بعد اینکه این کارو کردم دوباره داخل این فضای بزرگ یه دونه پای کوتاه میبافم. حالا میرم رو سر پای بلند بعدی پای کوتاه میبافم. الان پایین کار هستیم. تو پایین کار دوباره فضای زنجیرها 2 تا پای کوتاه میزنیم. بالا و پایین فضای زنجیرها 2 تا، این گوشه و اون گوشه فضای زنجیرها یکی. حالا میخوام اینجا ببافم، به جایی که نخوام اینجا وارد کنم که این گشاد بشه، نخوام وارد میکنم یه ذره پایینتر، اینجا پایینتر اون حفره که کارمون سوراخ نشه. بعد دوباره فضای زنجیرها 2 تا، دوباره داخل این حفره یه ذره پایینترش نخ فرو میکنم، غلاف فرو میکنم، فضای زنجیرها 2 تا، این فضای زنجیرها 2 تا، دوباره فضای زنجیرها 2 تا، توی این حفره فضای زنجیرها 2 تا. دوباره به این گوشه رسیدیم، همون کاری که اونور انجام دادیم. توی این حفره اول 2 تا پای کوتاه میبافیم، بعد زنجیره سوم رو پیدا میکنیم، 1 2 و 3. تو زنجیره سوم میشه این 3 تا پای کوتاه میبافم، 1 2 و 3. بعد داخل این یه دونه پای کوتاه، بعد میرسم رو سر پای بلند. حالا رسیدم دوباره اینجا این گوشه دوباره فضای زنجیره ها یه دونه پای کوتاه میبافم. من اگه میگم پای بلند اشتباه میکنم، این رشت فقط پای کوتاه میبافیم. رو این پای بلندم پای کوتاه، فضای زنجیره ها 1 به این صورت تا بالا میبافم. خب بچه رسیدیم به این گوشه چهارمش. اینجا برای شروع رج ما یه زنجیره زدیم و توی زنجیره سوم یه دونه پای کوتاه بافتیم که 2 تا پای کوتاه اینجا کم بافتیم. اول یه پای کوتاه اینوری رو انجام میدیم، یه لحظه منم درست بود، 2 تا پای کوتاه، یه پای کوتاه، 2 پای کوتاه، اول یه دونه پای کوتاه اینجا میبافم توی این فضا، 2 تا پای کوتاه هم داخل زنجیره سومش میبافم، چون ما میخوایم این 4 تا گوشه شبیه هم باشه. بعد پای وصل میزنم به پای کوتاه اول یه زنجیره و نخ رو قیچی میکنم. خیلی خوب بچه، من نخ قیچی کردم، ولی شما نخ رو قیچی نکنین، چون با ما محاسبات انجام بدیم و بدونیم که برای هر سایزی چند رج دیگه ما باید دور تا دور کار رو ببافیم و بعد نخ رو قیچی کنیم. الان در ادامه این تقسیمات انجام میدیم که بتونید سایز دور باسن رو در بیارین که به اندازه هر موتیف چقدر باید بافته بشه. پس الان نخ رو قیچی نکنید. برای من چون سایزم اندازه است نخ رو قیچی کردم. شلوار ما به این صورت هستش، به صورت فعلا اینجوری نگه میدارم. این برای بالای شلوار رو دارم میگم. برای دور باسن میشه 3 تا این وره، 3 تا هم این وره، پس میشه 1/6 دور باسن. پس اینو میشه 1/6 دور باسن که برای من اون یکی گفتم 15 سانتی متر. برای این کمتر کارو میکشم تا اون، چون این خودش خیلی کش نمیاد. اون این بافتای اینجا انجام میدادیم کش بیاد، ولی این کش بیاد دیگه این خراب میشه. یه ذره فقط کشیدم و تقریبا میشه گفت 15 سانتی متر. من دیگه نیازی نیست دور این رج ببافم و این دو تیکه رو با هم وصل میکنم. و برای شما برای سایزهای بزرگتر اینو هر چقدر که شما بخواین میتونین دورش رو ببافیم. این که باز برای یه رج دورش رو بهتون میگم چطوری ببافین. من برای خودم نیازی نیست این کارو کنم، چون اندازه هست 6 تا از اینا بچسبونم میشه دور باسن. چون اگه زیادی گشاد ببافیم دیگه کمر ما بالاش خیلی گشاد میشه و کار خوب در نمیاد. و برای سایزهای دیگه شما با توجه به اینکه چقدر میخواین باشه دور کارتون رو میبافین. حالا رج بعد رو بهتون میگم چطوری ببافین که بعد 1/6 دور باسن رو به دست بیارین و روی این موتیف اندازش بگیرید و یه ذره اینو که یه ذره کار رو میکشین و به این صورت. الان برای من یه ذره کشیدم 15 سانتی متر شد و همون اندازه که شد دیگه کار رو نمیبافین. یعنی ممکنه یه رج، 2 رج، 3 رج لازم باشه ببافین که اگه مثلا 2-3 رج برای سایز بزرگتر به نظرم قشنگتر میاد، چون مشکی بیشتر هست بینش
ولی خب بر سایز من دیگه این هست، به جز این که من سایز قلابم رو ریز میکردم و اینا کوچیک‌تر در میومد، ولی خب من دوست داشتم این اسکلت یه ذره بزرگ باشه. خب دوباره نخم رو وارد میکنم. من اینو بعدا باید بازش کنم چون برای من همین قد اندازه است و اضافه بزنم شلوارم گشاد میشه. خب یه گره میزنم و میرم تو گوشه کار رو وارد میکنم و حواسمونم باشه که پای وصلا رو ما جای بافت نبافیم که کارمون خراب میشه. دقیقاً توی پای اینجا بود این گوشه کار ما 3 تا پای کوتاه بافتیم. تو پای کوتاه دومی یعنی پای کوتاه وسطی قلاب رو فرو میکنیم، نخ میگیریم میاریم بیرون و یه زنجیره میزنم که یعنی وصلش کردم. الان توی همون پایه یه دونه پای کوتاه میبافم. در واقع ما گوشه کار 3 تا پای کوتاه میبافیم که برای شروع کار من این یکیشو میبافم، 2 تاشو میذارم وقتی دارم وصل میکنم بافته میشه. الان توی هر کدوم از این پای کوتاه ها یه دونه پایه کوتاه میبافم تا دوباره به اون یکی گوشه کار برسم. حالا من اگه دیدم این رج رو بافتم دیدم که کارم گشاد نمیشه نگهش میدارم، چون خیلی کار قشنگتر میشه اگه رج‌های بیشتری دور کار بافته میشه. به نظر من مثلا 4 تا 5 رج دورش باشه که مشکیاش هم به چشم بیان، خیلی کار قشنگ میشه. حالا اگه دیدم چونی که نمیخوام کارم گشاد بشه که بالای کمرم کار گشاد بیفته، این نخم خودش خیلی زیاد کش میاره، به خاطر همین دیگه باید چک کنم. خب برای این گوشه کار اینجا ما 3 تا پایه کوتاه داخل اینجا بافته بودیم. با اینجا رو پیدا کنیم که 3 تا پایه کوتاه میشه، پایه کوتاه اولش میشه دومی سوم. تو پایه کوتاه دومی 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 و اینم 3. این یکی کوچولو این پایه وصله، من پایه وصل رو نمیبافیم، توی پایه کوتاه بعدش پایه کوتاه میبافم. حتما حواستون باشه که پایه وصلا رو نبافین. بعد دوباره اینجا هم توی پایه کوتاه میبافم تا آخر کار رو میبافم تا برسم به گوشه آخر که اونجا وصل کنیم. خب اینجا 1 2 3 این 3 تا پایه کوتاه گوشه است. تو اول یه دونه پایه کوتاه میبافم، تو وسطی که میشه گوشه کار 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 و اینم 3. حالا تو پایه کوتاه بعدش پایه کوتاه و تو بقیه پایه کوتاه هم هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب الان رسیدم به گوشه مربع، اونجای کار شروع کرده بودم یه دونه پایه کوتاه زده بودم. الان توی همون گوشه 2 تا پایه کوتاه میبافم، بعد وصلش میکنم به پایه وصل، یه زنجیره میزنم، نخ قیچی میکنم برای کسایی که سایزشون بزرگتر هست نخ قیچی نکنم و همین رج رو تکرار کنن تا وقتی که این حالت اینجاشون با حالت 1/6 دور باسن در حالت کشیده که یه ذره کش میاد کار برسه. برای بلندی لباسمون از جایی که ما شلوار قرار میگیره تا جایی که میخوایم بلندی لباسمون باشه متر رو میذاریم، اینجا تا اینجا و 5 سانتی متر تا 4 سانتی متر برای کشباف نگه میداریم، یعنی هر عددی که بود مثلا فکر کنین 95 باشه منهای 5 سانتی متر برای کشباف به دست میاد میکنیم
میشه 90 سانتی متر. بعد این 90 سانتی متر رو باید تقسیم به بلندی کار کنیم. اینجا تا اینجا، از اینجا تا اینجا، من حالا برای این یک در نظر بگیرم، مثلا از اینجا تا اینجا 18 سانتی متر میخوام رول بشه، 18 سانتی متر. خب بلندی کار، میام بلندی شلوارم که 5 سانتی کشباف ازش کم کردم رو تقسیم برای بلندی این موتیف میکنم که الان اینجا 18 سانتی متر میشه 5. این یعنی چی؟ یعنی ما 5 تا موتیف رو باید اینجوری رو هم دیگه قرار بدیم تا بلندی شلوار ما رو به دست بیاره و اون بالاش هم کشباف میخوره. خب حالا ما درستش میکنیم. یه لنگ شلوار بالا تا پایین، 1 2 3. این سه تا میشه برای اون تیکه باسن. بعد الان میخوام پایه‌ی شلوار چند تا بود؟ کلا رو هم دیگه 5 تا بود. یه بلندی، 2 بلندی، 3 بلندی، 4 تا و اینو مثلا 5 تا در نظر بگیریم. میشه برای کل این پا طبق این محاسبات چند تا نیاز داریم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 12 13 14 15 16 17 18. ما 18 تا ببخشید من اینجا اشتباه کردم. 5 تا میشه 1 2 3 4 5. این رجو نداریم. من گفتم به بلندی 5 تا موتیف رو همدیگه قرار بدیم. یه موتیف، 2 موتیف، 3 4 5 تا موتیف قرار دادیم و اینجا هم 3 تایی کنار همدیگه هستن. میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. میشه 15 تا برای این یکی لنگه، 15 تا هم برای اون یکی لنگه. برای کسی که بلندی لباسش 95 هست که 5 سانتی متر کشبافو کم شده 90، 30 تا موتیف باید درست کنه. موتیفش که مثلا این اندازه‌ای که من گفتم 30 تا موتیف میخواد. بستگی به سایزتون داره. پس سایزتون اینجوری به دست میارین. بلندی لباس رو 5 سانتی متر کشباف ازش کم میکنین، تقسیم به بلندی موتیف میکنین. عددی که به دست میاد میشه تعداد موتیف هایی که باید به این صورت به بلندی رو هم دیگه قرار بگیرن که بلندی لباسمون رو در نظر بگیره و هر بلندی رو ضرب 3 میکنیم. اگه این بلندی 5 تا رو در نظر بگیریم 5 تا ایور میخوره، 5 تا ایور میخوره، میشه 15 تا. این میشه یه لنگ شلوار. یه لنگ شلوار دیگه هم بهش اضافه میکنیم، میشه 30 تا. بچه‌ها ببینید این نخ پشت هنوز شله. خب ما اینو حتما باید کارو محکم کنیم. الان شل هست، من میخوام کارو محکم کنم. ما باید اینو حتما محکم کنیم که باز نشه. توی این لایه اینوری قلاب فرو میکنم، این نخو میگیرم میارم بیرون، به این صورت که آورم بیرون حالت حلقه هست، نخ میذارم رو قلاب، از تو این در میارم، حالت گره میشه و کارو محکم میکنم. 2 تا 3 بار این کار انجام میدم و این محکم میکنم که شل نشه. ببینید اگه محکم نباشه شل میشه. الان اینو محکم کردم، میرم الان من رو حالت بارو این کارو انجام میدم. میرم بعدی دوباره این کارو میکنم. الان که حلقه است که حلقه میندازم رو قلاب، از تو حلقه خارج میکنم، دوباره 2 3 4 تا این کار انجام میدم. هی میرم جلو، جایی برین که کارتون رو خراب نکنه. هم برای مشکیه هم برای سفیده این کار انجام بدین که دیگه مطمئن باشین که این کار شل نمیشه. حالا اون یکی مشکی هم که اینجا هست، اینم با کارو محکم کنیم. اینم توی مشکیا همین کار انجام میدیم. یه دونه از اینا وارد میکنم به این صورت، یه دونه گره محکم میزنم، اون قدم محکم نمیگم کارم خراب کنم. دوباره میام رو حلقه بعدی 3 تا 4 بار این کار انجام میدم که این کار من بیرون نیاد. خب حالا اینا هم کار مخفی میکنیم.